بسم الله الرحمن الرحیم. مایکروسافت اکسس. در درس امروزی میں در قسمت مایکروسافت اکسس در قسمت تیبل رایت کلیک میکنم، در دیزاین ویو برای فیچرز اور انسترکتور یک دیتابیس دور میکنیم که از قبیل نام یک استاد باید. اوکی، همچنان اف نیم اور جست کلاس نیم باشد. کلاس نیم province location short text و به این ترتیب چقدر سالری معاش میگیرن و سمستر در کدام سمستر تدریس میکنن. برای سالری هم ما این قسمت کرنسی میگیریم. کنترل دبلیو یس انتر میکنم. احمد، امیر، جمیل، جلال، نور، هاشم، علی. وزن یک امید داشته باشیم. استاد به نام مروه، مریم و مروه، همچنان استاد به نام فان. احمدی تخلص میکنم. هاشمی، علی و عمری. ایرم نوری میگیریم. صافایی تخلص میکنم. ایرم همچنان نوری، هاشمی، حیدری. ما ایره کاپی میکنم. کنترل سی، کنترل سی، کنترل پیست میکنیم. یک نامونگار میدیم به نام احمد باشد. قسمت اینجا روتون سایشن نوشته میکنیم که ولایت کابل، هرات و مزار، پروان. کنترل سی کاپی میکنم، پیست میکنیم. مزار کاپی میکنم، کنترل بی پیست. پروان کنترل سی، کنترل بی، کنترل بی. ایژوکیشن شام پی اچ دی، ماستر، این قسمت هم بچلر و پی اچ دی، ماستر، بچلر و قسمت دیگر هم نوشته میکنم که سپیشالیست یا پی اچ دی دیگر میگیریم. سپیشالیست کنترل وی، کنترل بی، کنترل بی. ماستر کاپی میکنم از قسمت اینجا. این هم ماستر، همچنان از قسمت دیگر بچلر و بچلر. درجه های تحصیل نوشته میکنیم. $200، $100، $130، $230، $130، $400، $200، $130، $160 $100، یه هم $100 دیگه تمامشون رو نوشته میکنیم که $100 و $100. استازا در سمسترهایی که تدریس میکنن 4 3 2 6 2 5 4 3 2 2 2 همچنان 6 و سمستر هفتم. ما میایم در قسمت اینجا تمام همین دیتابیس انتخاب میکنیم. کنترل سی کاپی میکنم. بعدا تمام از این انتخاب میکنیم. کنترل پیست میکنیم. ایره ما میگم انتر. ما میخوایم ایره خلاصه بسازیم. استادایی که پی اچ دی از جدا شوه، ماستر، بچلر تمامشون جدا شوه. میریم در قسمت کریت کیوری دیزاین کلیک میکنیم. بعدا ایره ما از این قسمت اول کلیک ساخته و این رنگ بریم برای فونت میندازیم. در قسمت ایژوکیشن نوشته میکنیم که استادایی که پی اچ دی هستن. کنترل دبلیو به نام پی اچ دی ثبتش میکنیم. باز میریم در قسمت کریت دیزاین اد میسازیم. در درس‌های گذشته با شما این درس‌ها را زیادتر تکرار کردیم. این هم در قسمت ایژوکیشنش نوشته میکنیم. اسپیشالیست اشتباه نشه، اسپیشالیست و به این ترتیب کنترل دبلیو یس ایران به نام اسپیشالیست. اوکی میکنیم. ببینیم که اسپیشالیست در اسمش اشتباه نشده باشه. اشتباه شده. یک بار ببینیم اسپیشالیست اینجا را کلیک
ایره خلاصه ساخته اسپیشلیست چرا خلاصه نمیسازه. خب ما این اسپیشلیست از این کاپی میکنیم رایت کلیک در قسمت اینجا اگر پیست بسازیم بعدا کنترل دبلیو یس یه بار خلاصه انتر کنیم رایت کلیک ایره دوباره پاک میکنیم کنترل وی ما پیست میکنیم تا کلیک میکنیم که و طرفتر بره نباید این حوزدار بگیره چرا او با جمله چیز حساب میشه باز سیستم سرچینگ ایجاد میشه. حال خلاصه شد PhD اسپیشلیست. باز میم در قسمت تیوری و همین ترتیب دو پانزه دیگر هم از قسمت این جماعت میسازم. در قسمت ایژوکیشن نوشته میکنیم که استازهای ماستر داریم معلوم ماستر میگه ثبت کرده و همچنان در قسمت کیوری دیزاین اد میکنیم کلوز دبل کلیک میسازم میده هم انتخاب کرده و بالای می فیلدا بندازیم. در قسمت ایژوکیشن دیگه فقط مونده بچلر یا یس به همه بچلر ثبتش میکنم. خب این را راست کلیک میکنم نظر به سورت بسازه نظر به کریت دید استازهای PhD ما جدا شد کسایی که اسپیشلیست هستن متخصص جدا ماستر همچنان و بچلر هم جدا. برای از اینا رو ما میخوایم به فارم تبدیل بسازیم. میایم در قسمت کریت فارم ویزارد از قسمت اینجا کلیک میسازیم. اولین کار در قسمت بچلر است ما انتخاب میکنیم طرفتر نیکس کالم رو درست است برش نیکس فون شکلت میکنیم اتومات آمد. بعد از باز کلیک میسازیم در قسمت خب ما کیوری آمدیم مستقیم پس میریم در بخش فارم ویزارد ما کلیک میسازم. بچلر این بار با جایی هست بچلر در این قسمت باشه ماستر این رو طرفتر میبریم نیکس بعدا میگیم فینیش این برای موجود میشه. این ترتیب دو بخش دیگه هم فارم ویزارد از این قسمت میریم ماستر را گرفتیم این بار PhD مانده PhD رو انتخاب میکنم available field انتقال میتونیم برای selected field نیکس بعدا فینیش و اوتش میکنیم. باز میریم در قسمت create فارم ویزارد و از قسمت اینجا بخش اخیرش که برای اسپیشلیست است این را هم نیکس و فینیش میسازیم. یا از کیوری آمدن به فارم. خب در فارم میخوایم امروز یک بخش را کار بسازیم که بطنا را از طریق کد کار کنیم. در صورتی که ما شما بالای بطن کلیک میکنیم از بخش کیوری جدا یک بخش برام باز شد و از بخش فارم جدا. مثلا دیگه برای این نشه که ما اگر اسپیشلیست از بخش کیوری کار دارم و بیایم در کیوری ایره باز بسازم یا اگر اسپیشلیست از بخش فارم کار دارم ایره بیارم اینجا کلیک بسازم. این میره ما در یک صفحه میخوایم ایجاد بسازیم. به خاطر از این کار ما در قسمت فارم دیزاین کلیک میسازیم با کلی وقت باز شد انتخاب میکنم صفحه را از این قسمت به خود کمی کلانتر میسازم. اینمی بکند کلش انتخاب میکنم کلان صفحه را دیتیلز میایم از اینجا برش این دیاگرام رو تعیین میسازم. بعد از او از قسمت اینجا میریم در اینمی ساحه از این قسمت ما یک لیبل میگیریم و این بر خود در قسمت اینجا رسم میکنم نوشته میکنم برش یک بونم که اسلامیک ریپابلیک آف افغانستان. بعد از او این ما انتخاب کرده و کم خورتر میسازیم و سایزش این از این قسمت به اندازه 20 میگیریم و خود تکستش هم برای سفید میگیریم. از قسمت اینجا شفت کتاروکی بچک میگیریم تکست باکس شما از طریق کیبورد کلانتر میسازم کنترل ای در وسط اسلامیک ریپابلیک آف افغانستان این در این قسمت آوردیم کنترل سی وی از یک کارت دیگه میگیریم این شفاق میگیریم نوشته میکنیم به طرف پایان تر که Ministry of Education این رقم خورتر ساخته و در قسمت اینجا میگذارم و همچنان کنترل سی وی یک کاپی دیگه میگیرم در این قسمت نوشته میکنم که practical language center ایرم در قسمت اینجا میگذاریم و میبرم کم بالاتر در ساحه اینجا بر خود میگذاریم. در وسط ارسیش انتخاب میکنیم ببینیم که در وسط قرار گرفته باشه میشه.
اوتلاین فکر کنم دارن، اوتلاین های کلشون از این قسمت ترانسپرنت کلیک میکنیم که از بین میبره. بعد از اون در قسمت اینجا یک دانه باز یک لیبل دیگه هم میگیریم. اینی لیبل ما در قسمت اینجا برای خود رسم میسازم و در داخل از این نوشته میکنم که all the query نوشته میکنیم تمام کیوری ها. این انتخاب میکنم، میایم در قسمت اینم اینجا ما این دیاگرام میدیم از این ساحه. یک بار در قسمت استاندارد کالر ها میم برایش این دیاگرام استفاده میکنیم. این میگیم اوکی، رنگ داخلش هم رنگ سفید باشه. خب رنگش فکر کنم بسیار زیاد روشن است. ما از این قسمت دوباره پس میم از استاندارد کالر ها اینی رنگ انتخاب میکنیم، اوکی میکنیم و اینی بیا در قسمت وسط قرار بگیره. آل دی کیوری رو انتخاب میکنیم، سایزش مثلا 16 میسازم، همچنان بولدش میکنیم. این کم خورتر میسازیم و از این قسمت هم کم خورتر ما این میگذارم در ساحه اینجا. کنترل سی وی از یک کپی دیگه میکنیم، این میاریم در سمت دیگه در این قسمت قرار میدیم. بعد از او بجای all the query نوشته میکنیم all the forms نوشته میکنیم و هر دوی از این ما ببینیم که در یک قطار هستن، دقیقا تا بالا نیستن. این در ساحه اینم اینجا برای خود میگذاریم نشانه این دقیقا و این را انتخاب میکنیم، کمی طرفتر میبریم در اینجا میگذاریم. یک بار ما این را کنترل ولیو میسازم، یک بار در فرانتین بریم ببینیم چه رقم ترکیب شده. نوشته میکنم all the queries and forms این رو اوکی میکنیم. بعدا وقتی انتر میسازیم برای ما شما این یک بخش آماده. ما از این دوباره پس کنترل دبلیو کاملا درست است میکنیم. پس مییم در قسمت دیزاین ویو. در قسمت دیزاین ویو آلما میم این از این قسمت یک بطن رسم میکنم. در این قسمت این بطن به اندازه این قبر خود رسم میکنیم. ایش ما کنسل میکنم. ما قبلا اینی بطن ها را خوانده بودیم که هر کدومشون خودشون یک وظیفه خاص داشتن. حالا ما این را کنسل میکنم چون ما شما کد کار میکنیم، این را نمیخوایم. این را فقط کمک خورتر میسازیم. این قسمت ما این را میگذارم، نام از این را تبدیل میکنیم چون بخش کیوری است. نوشته میکنیم که دینی باید پی اچ دی بیاید. کنترل سی وی از این کپی میکنیم، اینی شب به نام اسپیشالیست تبدیل میکنیم. این قسمت دیگر هم کنترل سی کپی میکنم، این را بر جایش نوشته میکنیم که ماستر باشه و کنترل سی وی کپی میکنیم بر جای ماستر دیگه نوشته میکنیم که بچلر را باید برای ما نشان بده. بعد از اون این را کمک پایانتر میارم، این را کمک پایانتر اینا را دیگه یک دانه یک سل پایانتر میاریم شانه. پس بالاتر یعنی شام کمی طرفتر پایانتر و کل از این ما انتخاب میکنم. میایم در قسمت اینم اینجا داخل از اینا را ما انتیاگ رنگ برش میدیم و همچنان اوتلاین هم که نداشته باشن، تکست داخلشان هم برنگ سفید باشه و بولد باشه. این دانه چون عنوان است رنگشان هم کم تغییر میکنیم که با این فرق داشته باشه. مثلا این ما میم و از طریق اینم اینجا انتیاگ رنگ باشه تنظیم میسازیم فکر کنیم خوبتر است. و به این قسم دوباره این انتخاب میکنیم کنترل سی وی از این بطن ها از کلش ما کپی کردم. اینا را میاریم در قسمت اینی بخش فارم و شما میگذاریم. ببینیم که هفت قطار باشن. اونجا تقریبا سعی چطور میفهمیم اینجا تقریبا 4 خط پایان است، اما در قسمت اینجا 2 خط است، یکی دو خط پایان آمده ما کلا یکسان شده. بعد از او در قسمت اینجا ما دوباره از قسمت دیزاین یک لیبل انتخاب میکنیم. همین لیبل ما در قسمت اینجا رسم میکنیم، نوشته میکنیم که prepared by computer department و اینی را همچنان انتخاب کرده و میریم در قسمت اینجا. این را هم یک رنگ میدیم، مثلا خب رنگش این دیاگرام باشه خوبتر است. در وسط میاریم پیرام سفید، سایزش هم به اندازه 20 میسازیم یا بسیار بزرگ میشه. من دوباره یه سلک گرفته و به اندازه 22 است، یا 20 میسازیم اینتر یا هم
یک سایز دیگه فقط خودتر 18 بولت میگیریم سایز شکم خودتر میکنیم. ایره در قسمت اینجا بر خود ما شما مگذاریم. خب کنترل دبلیو انتر میکنیم. ببینید ما و شما فعلا بخشای از اینا را جور ساختیم اما اکشن بر از اینا تعیین نساختیم. ما میخوایم کارش که این قسمت کیوری را ما جدا کردم، قسمت فارم برای خود جدا کردم. وقتی ما مثلا بالای اینی قسمت اسپیشالیست کنیم فعلا هیچ کدامشون کدام حرکتی ندارن، عملی ندارن. وقتی مثلا این ماستر کلیک میکنم از بخش فارم کجا را آواز کنه، این قسمت ماستر آواز کنه. ما میریم از طریق ویژوال بیسیک برای کد تعیین میکنیم. اسپیشالیست وقتی ما کلیک میکنم اسپیشالیست بخش فارم آواز نکنه، از بخش کیوری کدام اسپیشالیست آواز بکنه، اینی را آواز بکنه. وقتی ما بچلر را کلیک میکنم اینی بچلر از بخش کیوری آواز کنه. عین ترتیب از قسمت فارم. اینا ای که چطور مثلا ما شما ای را برای خود کدگذاری بکنیم. امروز ما شما فارمش جور کردیم، باز فردا بخیر سر کداش کار میکنیم. هر کدام از اینا کدای دو سی ام دی سرش کار میشه، دانه دانه کداش کار میکنیم. باز ایش باشه برای فردا، برای امروز فرق. نمیشه درس خدای استاپ میدیم، ادامهش باز در این کار ده بعدی.